بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. ما بالاتر از سیاهی رو تو بچگی دیدیم که یه چیزایی ما دیدیم که اصلا کلا خطر برای من مهم نیست، آخرش مرگ راحت میشود دست همتون. یعنی واقعا یه روزی یه نامه می نویسم میذارم رو میز میرم. یه نامه می نویسم میذارم رو میز میرم، فقط بگم که این جماعت ایرانی با من چقدر که نکرد. ساوند ریمیکس. اون شغل شهر از قلب به در بود، از مهر یه مادر، از سینه سپر بود. اون مرهم سر از مسئله کم بود. اون نیمه من بود، اون نیمه من بود. اما نیمه دیگم پر بود از دانش. این کبیر روح من سیر بود از بارش، از سایش بر سایش گم شدن و خواهش. از تو عمق خودشم توتر افتادش. رفت تو خودش میرفت، رفت تو خودش میرفت. خواب بود یا بیهوش، اون فقط میرفت، اون فقط میخواست، اون فقط میکند. از سیاهی تموم تاریکی و پوچی، از دل نبودن و هیچی و خاموشی. یهویی برده ترید روشنی کوچیک، کل من دسته شد و دست فراموشی. باید باز باشم که شما این دور رو بر رو بفهم، به گاه بدم دور رو بر رو دور رو تر رو بفهم. ده کنم چیزایی که دیدم و اینو خوب بلدم و کنم شروع بد سکام. حبس و بد بدم هست و رد یکم اخت و بد یه لبخند و رد. اون لابلا پای تکون خورد میشه، اینجا خالی یا گرون کرد میشم. اون که بلدیم تو فکر کن هرکیم، فکر اسم ابدیم. خوشحالی تو رو زهی اینا که عربیان، ولی من باز تو فکر بغلیم. همیشه اصاب دست شبیه مسابقه است زندگی، یعنی تو توی مسیر اجباری انگاری. تو به جنگ و باز با چیدن و تو گذشت شد بگی منم فارگاییدن و دادش به خیر اون اولین بار که با بک زدم دم مدرسه سیگار. یا بهم چه حس عجیبی داد، گفتم میرسی به هر کی میخواد. یادش به خیر آقا اشراقی هر دفعه به هم میداد این شابیست. میگو پسرم تو چشمات دیدم که یه رو میرسی به یه جایی، اما نشد. افتاد دنبال دنیاشو بعد سلیقه‌شو کردن دختر و پشو توی اجراها واسه شدن رفتار و لشو. یادش به خیر از زنگ عربی شدم اخراج، رسوندم من به عقبی ممش هوا رفیقامو داشتم. این رفتارم مونده تا تش، یا تجربه ها من فرق کرده خیلی. یه پا علامه شدم خودم در حد هل، یا شدم در حد هل. سخت حرفم رسیده وقت رفتن، به یاد اون روزا که اسم تر یه سطر دفتر. نقش میبست چشم با عشقی دست به بردایی که توی زندگیم یه بخش دیگه است. من نمیدونم بهت نمیومد که خودتو بکشه کنار از کنار من تو بری بلند. نخواستی بفهمی اینو که من عاشقتم، فهمیدم حق میدم بهت باشه بخند به من. واقعا که حق داری بخندی که با اون نگاهت منو به رگباری ببندی که بدتر از صد تو بلور صلح به داغه. با تو فکر میکردم طلوع صبح آخه. هر چقدر بد بشی باز دارم هوا تو اصلا انگار نیمکتای شهر منم آدمکا تو ازم دور میشینی و من از دور میپامت کندم از همه کسو کارم برا تو. هر چقدر بد بشی باز دارم هوا تو اصلا انگار نیمکتای شهر منم آدمکا تو ازم دور میشینی و من از دور میپامت کندم از همه کسو کارم برا تو. عبد چشو باز کرد جلو پاش، زنگ بوده همیشه مهورا. دنگ میشده زیر پاله و آه، انگ میزدن و شاد نبود میزد گوشه اتاق. جنگ به صورتش ببوسنش رنگ نمیده، سیلیه داده بلو پاش رنگ. یه روز اگه کسی به چیزی نگه تعجب میکنه
عادت داره بکوبنش، سوار بشن و بروننش. آقاش میگفت که پول کمه، فکر کردی یه لول بسته، سطح زباله رو دیدی چه بوش بره توش چپوندنت. گفتی خونمه باور